سلام به کانال آشپزی با زیبا، خوش اومدین. امروز میخوام دستور قیمه نثار که غذای قزوینی هست رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. برای این خورش 4 تا پیاز لازم داریم. من 2 تاشو برای داخل خورش خلال میکنم و سرخ میکنم. دو تا پیاز دیگر رو هم نیگینی خورد میکنم و داخل کمی روغن تفت میدم. داخل ظرف روغن میریزم و پیازا رو که نیگینی خورد کردم بهش اضافه میکنم. بعد از اینکه پیازا کمی سرخ شد و سبک شد، بهش 700 گرم گوشت رو اضافه میکنم. من از گوشت گوسفند استفاده کردم. برای هر نفر تقریبا 150 تا 180 گرم گوشت لازمه. گوشتا رو هم مداوم هم میزنم تا ته نگیره. بعد از اینکه پیاز و گوشت سرخ شد، بهش یه قاشق چایخوری پودر دارچین، یه قاشق چایخوری زردچوبه، یه قاشق چایخوری فلفل سیاه و یه قاشق چایخوری رب اضافه میکنم و سرخ میکنم. بعد از اینکه 2-3 دقیقه ادویه همونم سرخ شد، بهش اونقدر آب جوش اضافه میکنم تا سطح گوشت رو بپوشونه. نصف پیمانه زرشک رو میشورم و به خورشت اضافه میکنم. بعد از اینکه خورشت به جوش اومد، درش رو میذارم برای 1.5 تا 2 ساعت تا گوشت کامل پخته بشه. برای این خورشت به خلال نارنج یا پرتقال نیاز داریم. من 3 تا پوست پرتقال رو خلال کردم که تقریبا 50 گرمه. حتما باید قسمت سفید رنگش رو جدا کنید. بعد 3-4 مرتبه برای 5 دقیقه جوش میدم و آبش رو عوض میکنم. برای اینکه پوست پرتقال خیلی تلخه و میخوام با این کار تلخیش رو بگیرم و بعد از هر بار آب کش کردن با آب سرد میشورم. یه قاشق غذاخوری کره رو داخل ظرف گذاشتم و داغ شده. حالا توی این مرحله خلال پوست پرتقال و یه قاشق غذاخوری شکر رو بهش اضافه میکنم و برای 5 دقیقه با حرارت کم تفت میدم. و وقتی خورشتم حاضر شد بهش اضافه میکنم. نصف لیوان خلال بادوم رو به نصف لیوان گلاب اضافه میکنم و میذارم 10 دقیقه داخل گلاب خیس بشه تا طعم گلاب رو به خودش بگیره. بعد از 10 دقیقه خلال بادوم رو از گلاب جدا میکنم. بعد یه قاشق کره رو داخل ظرف میریزم. وقتی کره داغ شد خلال بادوم رو بهش اضافه میکنم و 4-5 دقیقه تفت میدم. وقتی سرخ شد از داخل ظرف برمیدارم.
بعد 2 مرتبه توی همون ظرف یه قاشق دیگه کره اضافه میکنم. وقتی هم که داغ شد نصف لیوان خلال پستر بهش اضافه میکنم و برای 2-3 دقیقه تفت میدم. و بعد از داخل ظرف برمیدارم. نصف لیوان زرشک رو قبلا خیس کردم و الان آب کشش میکنم تا اگه خاک داخلش هست گرفته بشه. بعد 2 مرتبه داخل ظرف یه قاشق غذاخوری کره، نصف لیوان زرشک رو که از قبل شستم و 2 قاشق غذاخوری شکر میریزم و با حرارت کم تفت میدم. شما میتونید همه مواد با هم تفت بدید، ولی من برای این که میخوام تزیینش قشنگتر بشه جدا تفتشون میدم. اگه بخواین همه مواد با هم تفت بدید، خلال بادوم رو اول بریزید، بعد خلال پسته و بعدش هم زرشک رو در آخر اضافه کنید. برای اینکه زرشک زود میسوزه، باید حرارتش رو کم کنید و تفتشون بدید. بازم یه قاشق غذاخوری کره میذارم تا داغ بشه. بعد 1.5 قاشق غذاخوری رب رو بهش اضافه میکنم و تفت میدم تا جایی که رنگ روغن عوض شه و قرمز بشه. و وقتی گوشت پخت به خورشت اضافه میکنم. بعد یه قاشق چایخوری هل، 2 قاشق چایخوری نمک، یکم زعفران دم کرده، 2 قاشق غذاخوری آب لیمو و اون گلاب رو که قبلا با خلال بادوم خیس کردیم رو بهش اضافه میکنم و 2 تا پیاز رو که قبلا سرخ کردیم رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم. بعد خلال پوست پرتقال رو بهش اضافه میکنم، برای 10 دقیقه دیگه میذارم تا بپزه و طعمشون با هم ترکیب بشه. من در کنار این قیمه نثار 4 پیمانه برنج رو دم کردم. یک کمش رو برای تزیین برمیدارم و با زعفران دم کرده مخلوط میکنم. اینم از قیمه نثار که یه غذای خیلی اصیل از شهر قزوین هست که واقعا طعم و عطرش بی‌نظیره. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما یه بار امتحانش کنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک کنید و نظرتون رو برای ما کامنت کنید و برای دوستاتون بفرستین. اگه هم تو چنل ما عضو نیستین حتما سابسکرایب کنید. ممنونم از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردین.